سلام، به یه ویدئوی دیگه خوش اومدید. توی این ویدئو قرار این هدبند با نمک رو ببافیم. یه طرح ساده رو بهتون آموزش میدم که به راحتی بتونین آخر هفته اجرا کنین، ببافین، لذت ببرین توی این فصل سرما. و اینکه انتهای ویدئو هم یک پلیلیست رو بهتون معرفی میکنن که اگه خواستین طرح و نقش متفاوت تری رو برای هدبندتون اجرا کنین، از اون پلیلیست استفاده کنین. بریم که با هم دیگه نحوه اجرای این هدبند رو ببینیم. توی سایز بندی های مختلف هم گفتم که باید چی کار کنین. بریم که با هم آموزش رو ببینیم. خب الان بهترین زمانی که شما نخای بلا تکلیف کوچولویی که تو سبدتون مونده رو استفاده کنین. به نظرم این هدبندا مصرف نخ خیلی کوتاهی دارن، کوچیکی دارن و برای استفاده این مدلی خیلی مناسبن. کافی یه رنگی که دوست دارید استفاده کنین و با لباسای دیگه‌تون بیشتر مچه رو انتخاب کنین و شروع کنین به بافت هدبند. اصلا پس نخمون مهم نیستش که چه مدل باشه. خب من یه رنگ نخ رو انتخاب کنم که توی ویدیو بهتر نشون بده و شما بتونین بهتر تشخیص بدین. ببین، برای قدم اول شما نیاز دارین که یک نوار زنجیره ببافین. خب و نوار زنجیره رو من برای این نخ مثلا از قلاب شماره 3.5-4 استفاده میکنم. خب برای زنجیره اول نیم شماره بزرگتر میگیرم و برای رجهای بعدی قلابم رو نیم شماره کوچیکتر در نظر میگیرم. این باعث میشه که قسمت نوار پایین زیاد خودشو نکشه. خب دختر دقت کنیم، ما برای شروع نیاز داریم که یه نوار زنجیره داشته باشیم. هر شماره قلابی که نیاز شما با اون باف رو انجام بدین، نیم شماره بزرگتر واسه نوار اولی انتخاب میکنیم و شروع میکنیم به بافتن. من الان با قلاب شماره 4 دارم زنجیره اولیه رو میبافم. خب و بافت اصلی رو با نیم شماره کوچیکتر باف رو انجام میدم تا این قسمت نوار زنجیره درشتری داشته باشم که وقتی باف اجرا شد خودش رو کار نکشه. همینجا با هم دیگه سایز بندی کار رو هم ببینید. اندازه‌ای که ما برای دور سر احتیاج داریم از قسمتی که هدو قراره بذارین تا دور سر. دور تا دور این اندازه میشه میزانی که شما احتیاج دارین. اگه برای یه نوزاد بخواین 40 سان، 1 ساله 47 سان و همینطور برای بزرگسال 54 شروع میشه به بالاتر. میتونه 56 باشه، 58 باشه که این بستگی به میزان نیاز شماست که میخواین آزادتر باشه یا میخواین کیپتر وایسه رو سرتون. به خاطر حجم موهام این اعداد ممکنه متفاوت باشن کمی. خب اینو هم در نظر بگیرین، اندازه زنجیرتون رو به همون اندازه ببافین. من الان دارم نمونه واسهتون میبافم که بعدش میریم رو بافت اصلی. فعلا با هم نمونه رو میبینیم. به تعدادی که میخوایم بعدش اندازه میگیریم، با متر این نوار رو میبافیم به این اندازه‌ای که گفته بودم. بعد که بافته شد مراحل بعدیشو میریم. یه سری پترن هست که شما برای این هد ها میتونید استفاده کنید. توی این آموزش ساده ترین پترن رو بهتون آموزش میدم و شما میتونید مدل های پترن های دیگر رو هم از تو کانالم ببینید. انتهای ویدیو پلیلیست مربوط به پترن ها، طرح‌های متنوعی که شما واسه یه هدبند میتونین اجرا کنین رو هم قرار میدم که از اون پلیلیست هم استفاده کنید. ببینیم برای این پترن یک زنجیره رو کاری نداریم. زنجیره بعدی که میشه بیس همین زنجیره، پس با این هم کاری نداریم. یه حلقه روی قلاب میندازم و از حلقه‌ای که این پشت، ببینید این زنجیره رو کار دارم. خب از لوپ پشتی این کار میام نخ میگیرم. دیدین؟ این دوتا رو دست دارم. این نخ رو مجدد از این دوتای اول هم رد میکنم. دوباره یک حلقه روی قلاب و
ببینین اینجا این نخی که گرفتم همین رو از این دوتا حلقه که رو قلاب بود رد میکنم. یه حلقه رو قلاب از لوپ پشتی. ببینید من با شست این دوتا رو دارم که ثابت باشن کشششون، که حلقه‌ای که رو قلاب دارم حلقه سوم راحت ازشون عبور بدم. دوتا رو دارم، از لوپ پشتی یک حلقه میگیرم و از این دوتا عبور میدم. میبینین؟ این کار رو باید تا انتهای این رج ادامه بدیم. خب بچه ببینیم من رج اول رو با قلاب شماره 4 بافته بودم و حالا نوبت اینه که بقیه رج ها رو با قلاب نیم شماره کوچیک‌تر 3.5 ببافم. خب این رج یک تا دونه آخر بافته شد. تا دونه آخر بافته شد. حالا باید بریم برای رج بعدی. یک زنجیره بزرگ ببافین، کار رو برگردونین، یک حلقه روی قلاب و از این گندمی رو نگاه کنین از لوپ پشتی. ببینین از لوپ عقب این نخو که گرفتم از دوتا رد میکنم. یه حلقه رو قلاب از لوپ عقب این حلقه رو از دوتا رد میکنم. یه حلقه رو قلاب لوپ پشتی و از این دوتا رد میکنم. خب اینو باید تا انتها انجام بدیم. خب به این ترتیب اینو تا انتها میبافین. بعد از اینکه بافتین باید این رج ها رو هی مرتب تکرار کنین. بعد از اینکه نوارمون کامل آماده شد، ببینین قسمت پهنای کار برای من حدود 6 سانت و نیم شد که البته اگه بخار بدین یه ذره کار خودشو بازتر هم میکنه. میتونیم بخار ندین و همین میزان رو استفاده کنین، اصلا مسئله ای نیستش. خب این از این شد قد کار من این پهنا رو الان به این میزانی که میخواستم رسیدم. میتونه 10 سانت باشه، میتونه کمتر باشه، ولی خب به خاطر گره‌ای که قرار بخوره دیگه کمتر از 5 سانت 6 سانت نشه. خب این میزان نخو خیلی دست و دلبازانه نگه میدارم و بعد میچینم چون میخوام اینو بدوزم. خب الان به سوزن احتیاج داریم. ببینید سوزن رو نخ کنید و همینطور که توی تصویر میبینین از قسمت داخل کار ببینین به این شکل و بعد این کار هم به صورت اینکه نصف در نصف روی همدیگه قرار بگیرن. خب به این صورت قشنگ مساوی به هم. خب قشنگ مساوی به هم دیگه قرار بگیرن. بعد شروع میکنیم به دوختن. ببینین در اصل کار باید به این شکل توی هم دیگه بره. خب قسمت لبه ها قشنگ برابر و مساوی باشه. حالا شروع میکنیم به دوختن. این لبه کار باید این لبه کار رو هم بگیره. خب این لبه و همینطور این دوخت رو تا انتها ادامه بدین. بعد که دوختیم اینو برمیگردونیم به این شکل قشنگ. الان این رو میشه. حالا یک گره خوشگل داریم اینجا که توی دوخت باید مرتب بشه. این قسمت این به همین شکل.
از داخل یکی دو تا کوک میگیرین که دیگه از حالتش هم تکون نخوره. میبینین؟ باعث میشه که دیگه فیکس بشه گره شما. کارم خودشو نشون نمیده. به همین جذابی یه هد خوشگل دارین در نهایت. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اینجا لینک اون پلیلیست رو میذارم که پترنای متفاوتی رو شما میتونید اجرا کنین. طرحهای متفاوت فقط گره به همین شکل که بهتون نشون داده بودم. میتونین هدبندهای خیلی متفاوتی رو داشته باشین. تا ویدیوهای بعدی و آموزش بعدی، خدا نگهدار.